سلام بچه ها، اینجا چنل دیمنشن کوست و قرار امروز بازی جدید دراگون بال که به تازگی عرضه شده رو نقل و بررسی کنیم، یعنی بازی ولی قبل از هر چیز ممنون میشم اگه لایک و ساب فراموش نشه. با این کار خیلی بهمون انرژی میدیم و بریم سراغ ویدیو. بازی 10 سپتامبر 2025 برای کنسولای پلی‌استیشن 4، پلی‌استیشن 5، نینتندو سویچ 1 و 2، همچنین استیم و اندروید و iOS عرضه شد. و بله، سبک بازی هم موبا هست و بازی توی نبردهای تیمی 4 در مقابل 4 نفر جریان داره، جوری که هر تیم باید تاور تیم روبرو که اینجا تاورها همون خدایان نابودی خودمون هستن رو از بازی بیرون کنن تا به دراگون بال ها برسن و اونو بردارن. اون اولای بازی هم انیمی های ریسپان میشه که میتونین با زدنشون یکم لیول اپ کنین. انیمی های مثل سل جونیور، ربات های رد ریبون یا اینجا چیزا. کاراکترهای بازی هم توی دسته های دمیج یا همون آسیب، تانک و تاکتیکال دسته بندی میشن. اگه بخوام از بعدی های بازی بگم که اولا بازی یه لیست بلند بالا از کشورهای که ازشون پشتیبانی میکنه داره، ولی ایران جزو یکی از اونا نیست. اینا به کنار، بازی تقریبا با هیچ DNS توی کنسولا و پیسیا باز نمیکنه. این قضیه پدر منو به شخصه واقعا در آورد. حتی توی تست بتای بازی هم بارها و بارها تلاش کردم وارد بازی بشم و نشد. و آره، حسابی واقعا این منوی اول بازی که از همین منوی اول که بازی هست، اینو من بالای 200,000 دفعه واقعا شنیدم. واقعا واسه من عذاب آور بود. بله، و اینا به کنار، توی بازی اینوایت به دوستتون میدین تا باهاش بازی کنین. کلا واسه دوستتون این اینوایت نمیره، یا وقتی هم که میره تا میخواد جوین پارتی بشه بازی کرش میکنه. واقعا نمیدونم این چه وضعشه، ولی خب شاید هم شما فکر کنین مشکلات فقط واسه مایی که تو ایرانیم ست میکنه، ولی نه. حتی یوتیوبرهای خارجی هم از لوت باکس‌های تکراری و کرش کردنهای بیموقع بازی شکایت میکنن. ولی واقعا توی منوی بازی هم تو باشی امکان کرش وجود داره. چطور آخه؟ ولی خب دیگه، ایرانیم ما. خب حالا از بدی های بازی گفتیم، یکم هم از خوبیاش بگیم. بازی انیمیشن های خیلی خوبی واسش طراحی شده. برای نمونه این مثلا It's Gloria. Help me out with some training, would ya? Let's do this. Take that and that. Eat this! Impressive. Oh, come on. بازی فینیشرهای خیلی خوبی هم داره که میتونین توی لوت باکس ها و موارد دیگه اینا رو به دست بیارید. همچنین اینتروهای این شکلی داره که خیلی رفرنس به انیمه دارن، مثلا این مدلی. و وسط های بازی هم انیمی هایی مثل اندروید 16 و ناپا و غیره پیداشون میشه که با شکست دادن اونا میتونین خودتون لول اپ کنید. در ضمن یادتون میاد گفتم تاورها خدای نابودی هستن و باید بیرونشون کنید. خب شاید این واسهتون سوال بشه که خدای نابودی که خیلی قوی هن، چطوری باید این کار رو بکنیم؟ بله، اگه تو حالت عادی بخواید بهشون نزدیک بشید دمیج میخورید، ولی اگه یکم که صبر کنید زنوساما میاد و بله با یه چکش خیلی بامزه‌ای هم میادش که تو دستشه و با اون تو سر خدایان نابودی میزنه و اونا ضعیف میشن و شما میدونید در همون لحظه خدایان نابودی رو بیرون کنید، البته با قدرتی که جمع میکنید. و همینم چالش برانگیزه، چون یه وقتای آخه امکان داره زنو بره سراغ خدای نابودی شما که تو تیم زمین حریف شماست. بله، و اون موقع باید شما دفاع کنید دیگه از بازی. و وقتی زمان بازی هم تموم بشه یه همچین اتفاقی میفته. Aw, it's all gone. It all went bye-bye. خب بچه ها، این بود از نقد و بررسی بازی.
امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی برده باشید. واقعیتش ما قرار بود بچه‌ها این از این بازی گیم پلی هم براتون ضبط کنیم، ولی خب به معنای واقعی کلمه سرویس شدیم آقا، پوستمون کنده شد نتونستیم آخرم. و اینکه در کل بازی خوبیه. حالا آنلاین نامکو هم توی سرویس جدید بازیش اصلا خوب عمل نمیکنه. مثلا بازی دراگون بال اسپارکینگ زیرو پارت دوم دایما رو ندادن و ما هم هنوز منتظریم. آقا من سوپر سایان 4 میخوام. بله حالا دقیقا من وقتی همچین حرفی زدم دقیقا روز بعد ضبطش دراگون بال اسپارکینگ زیرو DLC دایما سوپر سایان 4 رو داد. بله منتظر ویدیو نقد و بررسی اینم باشید. انشالله وقتی منتشر شد با هم دیگه بررسیش میکنیم. بله خب بچه ها در کل ویدیو نقد و بررسی ما این بود. نمره من از نظر من به بازی 7 از 10. یکم سرویس دلش فقط خوب نیست. در کل بازی بدی نیست، ارزش تجربه رو داره. اگه شما هم این بازی تجربه کردین ممنون میشم تو کامنت ها بگید، خوشحال میشم نظر شما رو راجع به این بازی بشنوم. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفا لایک و ساب و کامنت فراموشتون نشه. تا ویدیو دیگه خدا نگهدار.